فیلم سینمایی گل‌های گیلان که تو سال 1341 ساخته شده، از این قراره که مردی جان دوستش رو توی شکارگاه نجات میده. دوست بعدها شیفته یه دختر مرد میشه و تصمیم به ازدواج با دختر مرد میگیره، اما با مخالفت اون روبرو میشه. دوست قصد جان پدر دختر رو میکنه، ولی پدر پیش دستی میکنه و اون رو به قتل میرسونه. بخشی از فیلم گل‌های گیلان رو با هم تماشا میکنیم. نقاش ساختمان جوونی برای کار به خونه ی ارباب دیوانه ای میره. زن نجیب و تنهای ارباب به تدریج به کارگر جوون نزدیک میشه. ارباب کارگر رو به قتل میرسونه و زن هم از شوهرش انتقام میگیره. بخشای از فیلم نفرین رو با هم تماشا میکنیم. بابک پزشکیه که به فرهنگ اشرافیت خانوادش بی‌اعتناه. اون برای اداره بیمارستان پدرش به کاشان میره و مداوای پسر درویش مسلکی رو که سرطان خون داره بر عهده میگیره. بعد از اینکه جوان اقدام به خودکشی میکنه، بابک به دامن طبیعت پناه میبره و با پسرک چوپانی زندگی میکنه. بخشایی از فیلم آدمک رو با هم تماشا میکنیم. دوباره دیگه عقب افتادی. Thank you.
حالت خوبه؟ خوبم. یک کجا؟ بده من افر دست سبب بس دیگه دارشی باقا به سرمه تمام باش نیاد پیش میترسم از اون ریش بابا جون امو جون بخور کشکی بادم جون بابا جون امو جون بخور کشکی بادم جون دیگه باقا بابا بخور کشکی بادم جون بخور کشکی بادم جون فیلم سینمایی معجزه که تو سال 1346 ساخته شده راجب جوون روستاییه که دختر ارباب رو دوست داره. جوون به شرطی میتونه با دختر ازدواج کنه که پول فراوانی به دست بیاره. جوون در جریان حادثه ای پول رو به دست میاره، اما از طرفی دختر ارباب از دوری جوون بیمار میشه و ارباب به جستجوی جوونه. بخشایی از فیلم معجزه رو با هم تماشا میکنیم. رحمت تازه چه خبر؟ والا تو ده فردا جشنه. من جشن دهو خیلی دوست دارم. حالا از جناب آقای بخشدار تقاضا میکنم کارنامه شاگرد ممتاز دوره اول آموزشگاه رو شخصا اعطا فرمایم. شاگرد اول کلاس در واقع شاگرد ممتازیه که احتمال داره در سراسر کشور بهترین معدل امتحانی رو آورده باشه. آقای رحمت اخبرست با معدل 19. دوستان، خواهران و برادران عزیز، امروز ما جشن گرفتیم و شادیم، اما شادی ما مثل چراغیه که تو وجودمون روشن کرده باشن، هیچ وقت خاموش نمیشه و به آخر نمیرسه. از شما میخوام که با من همصدا بشین و از صمیم قلب بگین خداوند باعث و بانی اینجور اقدامای نودوستونه رو که ما رو از جهالت و تاریکی نجات داده آمی. عمر طولانی عطا بفرماد. دیگه عرضی ندارم. شاگرد دوم آقای مهدی. فیلم هیاهو که تو سال 1353 ساخته شده راجب امیره که از هیاهو و ازدحام شهر به روستای پدر و مادرش اومده و قصد داره به نوجوانها سواد یاد بده. در این بین به دختری علاقه مند میشه، اما مشکل اینجاست که مادر دختر هم قصد داره نظر امیر رو به خودش جلب کنه. بخشایی از فیلم هیاهو رو با هم تماشا میکنیم. ترانه، تو باید به من قول بدی. قول؟ قول چی؟ باید قول بدی که همیشه نسبت به من وفادار بمونی، همیشه. ترانه، ما
من تو رو با تمام پاکی دنیا قبولت کردم. خیلی دوست دارم. شاید شاید به اندازه تمام این ستاره ها. نگاه کن، چلچراغای آسمون رو ببین. بهت قول میدم تو هر چی که هستی، هر چی که باشی، تو هر جوری که بودی، من مال تو هم و تو هم